انحلت عقده. وقتی که بنده بیدار میشد، بیدار شدن زمان اگر ذکر الله کند، خواه بسم الله گوید، خواه لا اله الا الله گوید، خواه استغفر الله گوید، عمومی ذکر اگر که گفت، یک تا از همون بندها کشاده میشد. شیطان ضرر را میخواهد، خواه ضرر دینی باشد خواه ضرر دنیوی. شیطان اگر شما را نه ضرر دینی نه ضرر دنیوی رسانیده نتواند، خوابهای پریشان میبینید، در خوابهاتان شما را غمگین میکند تا اینکه شما از خواب بیدار شوید و غمگین شوید، برای اینکه شما را دوست نمیدارد. ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا. شیطان برای شما دشمن است، شما او را برای خود دشمن دانید. دشمن هیچگاه برادرای عزیز سبک نشمارید. دشمنت گر پشه باشد از فیلش کم مدار. دشمن اگر پشه باشدم از فیل کم ندار. پشه از شب زنده داری خونی مردم میخورد. همین یه پشه اگر در خانه‌تان باشد شبانه خونی شما میخورد، خواب رفته هم نمیماند کو، خوابتان حرام میشد، فردا هم به کار نمیرید، هم خواب به کی سیر نشدید، غضبناک میشید. گاه ها بعضی ها زنش طلاق میتید در همین حالت، گاه ها یک چیز برداشته میزند مالی که 2 ماه 3 ماه مهنت کرده دریافت است مثلا، و بعضی ها یک نوتبوک مثلا 1 سال مهنت کرده میخرد، یا برداشته میزند یک تلفنش مهنت 1 سالش. غضب از کجا پیدا شد؟ یکی از سبب‌های پیدا شدن غضب شیطان است، یکی از سبب‌هاش به خواب سیر نشدن است، کم خواب کرده است مثلا. خلاصه یا خوابی بد میبیناند، وقتی که از خواب میخیزید غمگین میشید. وقتی که شما غمگین میشید شیطان خرسند میشد که به دشمنم غمگینی آوردم. خلاصه شیطان وقتی که بنده خواب میکند و پشت سرش 3 بند میبندد. پیامبر صلی الله علیه و آله خبر دادن، حدیث در صحیح بخاری و مسلم است، یگان سفسطه نیست یا یگان خرافات نیست، حقیقت است. و کدام انسانی که صاحب عقل است این چیزها را در حیاتش حس کرده میتواند. وقتی که انسان خواب میرود شیطان آمده 3 بند در پشت سرش میبندد. یضرب کل عقدة مکانه، هر یک بند را مستحکم میکند، با بربالای هم بند ضربه میزند که مستحکم شد و کشاده نشود. بعد میگوید که به گوشی بنده علیک لیل طویل فرقد، در پیش تو شبی دراز است خواب کن، شب حالا دراز است خواب کن گفته به گوشی بنده سخن میگوید. و این استیقظ فذكر الله انحلت عقده. وقتی که بنده بیدار میشد، بیدار شدن زمان اگر ذکر الله کند، خواه بسم الله گوید، خواه لا اله الا الله گوید، خواه استغفر الله گوید، عمومی ذکر اگر که گفت، یک تا از همون بندها کشاده میشد. اگر اون سحر نکشاید اون روز شما پلید، طبیعتی با نفس، طبیعتی خیره، طبیعتی بد بیدار میشید. حیاتی اون روزتان حیات خوشبختی نمیشد. ما یک روزه خوشبختی رو میخواهیم اول شما حاصل کنید. یک روزتان خوشبختانه گذرد، انشاءالله روزی دیگه دویمینتان هم خوشبختانه کوشش میکنید. قدم‌های به سوی خوشبختی اگر بیدار شود و ذکر الله کند. اون ذکر چه ذکر است؟ ما انشاءالله در حدیث‌های دوم، سوم، چهارم، پنجم بیان میکنیم کدام ذکرها را کند. لیکن مطلق ذکر، کدام ذکر را اگر کی کرد، ذکر الله کی باشد کشاده میشد یکتش. فإن استيقظ فذكر الله انحلت عقده. جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم معلمی بشریت برای ما راهی نجات از این سحر شیطان را تعلیم داده گفتند که وقتی که ذکر الله کی کرد یکی از همون 3 بند کشاده میشد. فإن توضأ انحلت عقده. اگر طهارت کند یه بندی دیگر کشاده میشد. فإن صلى انحلت عقده. اگر 2 رکعت نماز خواند 3مین بند هم کشاده میشد. نتیجه چی است؟ فاصبح نشیطا. آن روز نشید بیدار میشد، صبح میکند. وقتی اذان بامداد که گفته میشد الله که وای
نشید هست. نشید یعنی آدمی سرغیرت، سرحرکت، بردم، چست و چالاک، هوشیار، به هوس. طیب النفس، نفسش خوب، خود را خوب حس میکند، طبیعتاش خوب، گوییم نسترینی هاش خوب. و الا اصبح خبیث النفس کسلا، و اگر همین کارها رو نکند پلید است نفسش و با نفس طبع خیره صبح میکند. گفتم یعنی سحریش با طبع خیره و با یک نفس پلید بیدار میشود. گفتم